سلام، من میشنوین از اولین روز آتلیه تو سال 1404 بعد از تعطیلات با یک عضو جدید به اسم لیلی خانوم. تو سال 1404 لیلی جون همراه ماست. آره مامان. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امیدوارم که تعطیلات عید بهتون خوش گذشته باشه. بدون معطلی بریم سراغ آموزش امروز. یکی از پرتکرارترین کامنتاتون توی تعطیلات عید این بود که بهم گفته بودین که بافگذاری با خمیر تکسچر رو بهتون یاد بدم. مخصوصا برای دوستان مبتدی که اصلا خیلی با تکسچر و بافگذاری و اینا آشنا نیستن، امروز میخوام با 5 تا ابزار خیلی ساده 5 مدل بافگذاری رو بهتون یاد بدم. ابزاری که تو خونه همتون تقریبا موجود هستش و خیلی آسونه این بافگذاری که با دنیای تکسچر و بافگذاریش آشنا بشین که اگه دوست داشتین توی خونه بتونین اجراش کنین. خب و اما ابزار چی لازم داریم امروز؟ یه کاردک نیاز دارین، یعنی من خودم بیشترین بافگذاری هامو با تکسچر توسط کاردک انجام میدم. اگر نداشتین هیچ اشکالی نداره، میتونین از یک کارت بانکی تاریخ گذشته استفاده بکنید. مهم اینه که جنس سفتی داشته باشه که شما بتونین این حرکت بافگذاری رو باهاش راحت انجام بدین و خراب نشه. یه ابزار سرگرد در واقع نیاز دارین. میتونین از قاشق استفاده کنین که در دسترستونه، یا از این کاردک هایی که در واقع سرش حالت گرد داره. از جفتش میتونین استفاده بکنین. از مسواک میتونین استفاده بکنین، یا بروز هایی که یه بافت منسجم اینجوری داشته باشه. اینم برای بافگذاری خیلی میتونه برای دوستان مبتدی ابزار خوبی باشه. لیسه های شونه‌ای به این صورت خیلی برای بافگذاری استفاده میشن. مخصوصا خیلی از تابلوهای دکوراتیوی که میبینین توسط این دوست عزیز بافگذاری شدن. اگر که موجود نداشتین میتونین از چنگال استفاده بکنین، تقریبا همون کار رو واسهتون انجام میده. یه مدل درشترش هم که من دارم و برای تابلوهای بزرگم استفاده میکنم این مدلش هستش که درشتره. ابزار دیگه ای هم که لازم دارین کیسه فریزر عزیز و قابل دسترس عموم هستش که با همین اینم میبینین که چه بافت خوبی رو میتونیم روی کارمون ایجاد کنیم. من امروز با خمیر سرامیک کارن میخوام این بافگذاری ها رو براتون انجام بدم، ولی هم با میکروسمنت میتونین انجام بدین، هم با تکسچر بسکت میتونین، هم با تکسچرهای دستساز خودتون میتونین. روی چه سطحی کار کنیم؟ روی هر سطحی میتونین این بافت رو اجرا بکنین. هم روی بوم میتونین اجرا بکنین، هم روی تخته های مختلف میتونین اجرا بکنین. من امروز میخوام روی مقوا اجرا بکنم، نه اینکه حالا کارهای هنریتون رو روی این کارتون ها در واقع انجام بدین. من کارتون عادی رو براشم برش زدم برای اینکه اگه بخواین تست کنین واسه دستگرمی تمرین کنین، ببینین اصلا دنیای بافگذاری و اینا چجوریه، خیلی خوبه که از این کارتون ها استفاده کنین که هم هزینه ای ندارن، همین که انقدر میتونین آزمون رو خطا بکنین تا قلقش دستتون بیاد. بریم اجرا کنیم. خب اولین بافگذاریمون رو با کاردک انجام میدیم. کاری که من خودم همیشه میکنم، مواد تکسچرم رو برمیدارم، روی کل کارم شروع میکنم به مالیدنش و کل سطح هم رو باهاش میپوشونم. همونطور که دیدین من مواد رو تقریبا زیاد و غلیظ گذاشتم. ببینیم بدون اینکه هیچ کار خاصی هم کرده باشم، به من همین حرکت تکسچر روی بوم یه بافتی رو داد. میبینین
حتی همین بافت ساده هم به نظر من خیلی جذابه. مجسم کنین که روی اینو فقط ورق طلای مایع بزنین یا یه رنگ یک دست بزنین. خیلی برای مثلا بک‌گراند، طرح‌های بک‌گراند یا زمینه خیلی میتونه بافت ساده قشنگی باشه. ولی من خودم چیکار میکنم؟ وقتی کل سطحم رو آغشته کردم شروع میکنم با فشار کاردک روی تکسچرم همچین حالت‌هایی رو ایجاد می‌کنم و قسمت‌های تیز کاردکم رو عمیق‌تر فشار میدم. حالا اگه شما بخواید این برجستگی‌ها بیشتر بشه میتونین در واقع موادتون رو بیشتر هم روی سطح کارتون بزنین. حالا الان من چون روی کارتون دارم کار میکنم این زمینه دیده میشه، ولی روی سطح بوم خیلی خروجی قشنگتری به شما میده و میتونین برجستگی های خیلی قشنگی رو با این تکنیک ایجاد بکنین. بعد نکته اینجاست، وقتی این کار رو کردین دیدین خوشتون نیامد، اصلا استرس نگیرین و هول نکنین که وای اصلا خوب نشد. به راحتی تا وقتی خمیر خشک نشده میتونین دوباره این خمیر رو روی سطح کارتون بمالین، یک دست بکنین و اون بافتی که مد نظرتون هست رو دوباره روش امتحان بکنین و اجراش بکنین. میبینین؟ من دوباره با فشار دستم بافتایی که میخوام رو ایجاد میکنم. حالا به نظرم من اشتباه کردم که هم زمینم سفیده هم این سفید. شاید شما خیلی خوب متوجه نشین. الان روی اجرای بعدی زمینه کارم رو عوض میکنم. برو بریم. فکر کنم الان بهتر باشه، بیشتر مشخص باشه. از نزدیک بافت رو بهتون نشون بدم. برجستگی و فرو رفتگی رو ببینیم. حالا خیلی از دوستان میپرسن که آیا حجم کم میکنه یا نه؟ بله، یه مقدار خیلی کمی حجم کم میکنه. بازم بستگی به خمیر در واقع تکسچرتون، جنسش، کیفیتش و اینکه چجوری کار کرده باشین داره، ولی یه مقدار خیلی کمی در واقع حجمش کم میشه. بافت بعدی رو چی کار میکنم؟ دوباره همون پروسه رو تکرار میکنم و کل سطحم رو آغشته به موادم میکنم. وقتی کل کارمون رو یک دست مواد زدیم، با هر قسمتی از دندونه ها میبینین متفاوت هم هست. این دندونه هاش ریز داره، درشت داره. با هر کدوم که خواستین روی کل کارتون میکشیم به این صورت. حالا هر طرحی که خودتون دوست دارین میتونین بدین، عمودی، افقی، کج، صاف. میبینین چه موج قشنگی بهمون میده. اگه بخوام با اون دندون درشته هم بهتون نشون بدم، ببینید من دوباره روی اینو میمالم، صاف میشه و با اون یکی بهتون نشون میدم. با این حالا بخوام بهتون نشون بدم به این صورت میشه. حالا این الان سطح هم کوچیکه ولی روی بومای بزرگ ببینین به این صورت. از نزدیک بخوام نشون بدم، رو سطح‌های بزرگتر تمیزتر هم میتونین اجراش بکنین. بعد وقتی که خشک بشه خیلی بافت قشنگی بهتون میده و قشنگ با رنگامیزی میتونین یه خروجی خیلی قشنگ به دست بیارین. بافت بعدی با قاشقه که میخوام بهتون نشون بدم. موادم رو میارم و نوک قاشقم رو به این صورت میبینین زیرش رو به مواد آغشته میکنم و روی کارم به این صورت فشار میدم. حالا اینکه چقدر ضخامتش باشه کاملا بستگی به خودتون داره. بخواین کم حجم‌تر، بیشتر هم بخواین که به سلیقه خودتون. مخصوصا برای تکنیکایی که میخواین گل‌های برجسته کار بکنین، چون پرسیده بودین میگم، و یه خورده حجم داشته باشه گلبرگ‌هاش، این خیلی میتونه تکنیک خوبی باشه. فقط همونطور که گفتم یه مقدار حجم کم میکنه.
با کاردکم اگه بخوام بهتون نشون بدم همون کارو میکنم دقیقاً. موادم رو میذارم روی نوک کاردکم و فشار میدم. از نزدیکم بهتون نشون بدم. اینطوری شد. بافت بعدی رو میخوام با کیسه بهتون نشون بدم. دوباره چیکار کردم؟ سطح کارم و کامل موادم رو زدم. حالا کیسم رو میذارم روی کارم. خب بعد شروع میکنم ورز میدم به هر مدلی که دوست دارم. یه خورده اینجوری جمعش میکنم، میپیچونمش. همینطور که این حالتی نمیشه وقتی بردارین. هم میتونین بذارین یه خورده خودش رو بگیره و نه که خشک بشه ها، در حدی که یه خورده خیسی اولیش بره بعد کیسه رو برداریم. ولی من خودم هر موقع این تکنیک رو استفاده میکنم فقط کیسه رو میذارم و برمیدارم. همون بافت ملویی که بهم میده خیلی قشنگه، مخصوصا برای کاری که فقط میخوام زمینم یه بافت خیلی نامحسوسی داشته باشه. ببینین به این صورت. ببینین چه بافتی بهم داد. یعنی واقعا راحت ترین بافتی که میتونین ایجاد بکنین. یه مقدار حجم کم میکنه، نه که نکنه، ولی باز این فرو رفتگی برآمدگی رو شما در نهایت تو خروجی کارتون میبینید. ابزار بعدیمونم مسواک هستش که اینم تقریبا بافت مشابه قبلی رو میده. میتونین همین جوری با ضربه زدن روی تکسچرتون بافتی که دوست دارین رو ایجاد بکنین. ممکنه در ظاهر به نظرتون همه بافت ها شبیه هم بیان، ولی واقعا اینطور نیست. وقتی که خشک میشن و وقتی میافتین تو پروسه کار کردن و رنگ کردن، میبینین که چقدر هر کدوم کاربردهای متفاوت دارن. مثلا شما فقط ممکنه بخواین یه تیکه کارتون رو بافت بدین، یه تیکه رو کاملا ساده داشته باشین و یه تیکه رو بافت‌های مثلا ریز اینجوری بدین. توی این موقعیت مسواک خیلی میتونه براتون کاربرد داشته باشه. من الان همین کار میکنم، نصفشو میزنم نصفشو نمیزنم. مثلا اینطوری نشونتون بدم من نزدیک. اینطوری شد. میبینین چقدر جذاب شد. توی حالا پروسه نقاشیتون میبینین که چقدر این تکنیک براتون کاربردی و مفیده. خب من خوش شده کارا رو هم بهتون نشون بدم که ببینین نتیجهش چجوری شد. حتی به نظرم خیلی هم حجم کم نکرد. میبینین این همونی بود که با کیسه کار کردیم، همونی که با قاشق کار کردیم. هم حجمشو داره هم ترک نخورده. این کارمون این کار و این کار. واقعا هر کدوم از اینا توی تابلوهای نقاشیتون خیلی میتونن جلوه های زیبایی به کارتون بدن. خب اینم از نتیجه کارامون که تماشا کردین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و بتونین تابلوهای خیلی قشنگی رو توی خونه برای خودتون خلق بکنین. اگر که دوست داشتین ممنون میشم حتما ویدیو رو لایک کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین. خداحافظ.